سلام دوستان، یه ابزاری هستش، یه مبدلیه که شما میتونید روی سه نظام ببندید و روی مینی فرز بتونید نصب کنید. خب این سرش 14 میلیمتره که روی مینی فرز میشینه. حالا من روش یه دونه چوبساب گوشم، مته میشه گذاشت، گردبول میشه گذاشت، خطرات خودشو داره، لنگ میزنه، ولی خب اون کارم انجام میده. احتیاطتون رو کامل رعایت کنید و حالا من فقط روشن میکنم صرفا ببینید.